مردم روسیه به اقدامات پوتین الان چطور نگاه میکنن؟ آیا این روشی که پوتین در پیش گرفته باعث افزایش محبوبیتش در روسیه شده یا به چهره در واقع او لطمه زده در داخل در میان مردم روسیه؟ It is indeed increasing his popularity and according to محبوبیتش افزوده شده و به میزان چشمگیری هم افزوده شده بر اساس آمار فردا روز استقلال روز پیروزی یا روز استقلال روسیه هست که در واقع بزرگداشت پیروزی روسیه در جنگ دوم جهانی هست و بسیاری از مردم اون شرایط کنونی رو به نوعی در واقع نمایشی می‌دانند از قدرت و به ویژه قدرت نظامی روسیه و هوادار اقدامات پوتین هستند و این رو نشانه میهن‌خواهی و ملی‌گرایی می‌دانند و این به نحوی شرایطی رو برای مردم روسیه ایجاد کرده که مجدداً احساس ملی‌گراییشون بیشتر بشه و افتخار کنند به ملیتشون و البته طبیعتاً این سناریو ممکنه به یک شکل یا شکل دیگر هم تغییر بکنه بنا به اینکه نتیجه عملیات نظامی که روسیه انجام داده و فعالیت‌های نظامی که می‌کنه چه بشه. خیلی کوتاه می‌خوام بگم، اول اینکه بسیاری از کارشناسان می‌گویند که پوتین خواهان یافتن دشمن خارجی برای آن است که حامیان داخلی برای خودش پیدا بکنه و به دلیل وخامت اوضاع داخلی روسیه، بنابراین این به نظر میرسه که به نحوی در واقع پوتین خشمی رو که داشت علیه ایالات متحده و اوکراین پیاده کرد و اعمال کرد و نشان داد و بله درسته محبوبیت پوتین تیم به شکل فزاینده‌ای زیاد شده، اما مسئله این است که مردم روسیه اطلاع دقیق و عینی از واقعیاتی که در جهان اتفاق می‌افته ندارند، از رویدادها یه جهان ندارند، برای اینکه تبادل آزاد اطلاعات انجام نمیشه. یولیا میگه که میروسلاوا میگه که مردم روسیه دسترسی به اطلاعات آزاد جهان ندارند. واقعیتش اینه که لزوماً اینطور نیست. بسیاری از اونها از اینترنت استفاده می‌کنند، دسترسی به فیسبوک دارند، اطلاعات به دست میارن از اونجا. ما نباید دست کم بگیریم مردم روسیه رو.